سلام بچه‌ها، وقتتون بخیر باشه. نگاه کنید، توضیحی بخوام بهتون بدم. اصول برش کیک 2 سانته، یعنی 2 تا 2.5 سانت ارتفاع هر لایه از کیکتون باشه کافیه. در ازاش فیلینگی خامه که وسطش هم می‌ذارین، فیلینگی هم که وسط می‌ذارین دقیقاً باید هم اندازه باشه، یعنی میزان لایه کیکتون و میزان خامه و فیلینگی وسط کیکتون می‌ذارین باید با هم برابر باشه. هرچه لایه‌های شما باریک‌تر باشه و مثلا تعداد لایه‌هایی که کیکو میزنم بیشتر بزنم، خب کیک من در نهایت نرم‌تر و لطیف‌تر میشه. و هرچه لایه‌های ما هم پهن‌تر باشه، مثلا مثل همین که الان حدوداً 3 سانت و 4 سانت فکر می‌کنم این لایه ارتفاعش باشه. ارتفاعش بیشتر باشه، خب در نهایت کیک ما یه مقدار رطوبت و نرمیش کمتره، ولی خب استقامت بیشتر داره. یعنی میخوام بهتون بگم اگر دارین یک سفارشی انجام میدین، یک کیکی رو دارید درست میکنین که استقامتش بسیار مهمه و یا ارتفاع بلنده و یه 2 طبقه هستش، میتونین حالا یه مقدار از فاکتور تمام‌عرضه یه ذره دنده عقب بگیریم و برای اینکه حالا استقامتی که اون بالاتر باشه لایه‌هامون یه مقدار ضخیم‌تر برش بده. یعنی مثلا برای یه لایه کیک همین به نظر من کافیه. یعنی مثلا به جای اینکه مثلا 2 سانت برش بزنین، 3.5 سانت لایه کیکتون رو برش بزنین اوکیه. من الان برای این کیک میتونستم همون 2 تا 2.5 سانت رو بزنم، ولی خب این لایه رو من جدا پخته بودم داشتم دیگه، دست به این لایه نمیزنم و هیچ برشی بهش نمیدم، ولی این کیکم رو همون 2 سانت برش میزنم. برای برش دادن کیک ما از اره ها استفاده میکنیم. این اره ها رو میبینین قشنگ لباش هم دندونه طوره و خیلی راحت کیک رو برش میزنه. برای برش دادن کیکمون رو مرکز میزمون قرار میدیم. یکی از دستامون رو روی سطح کیک میذاریم. این دستامون فقط برای هندل کردن کیک و هیچ فشاری رو روی کیک وارد نمیکنه. یعنی من کیکو فشار نمیدم که بخواد بره پایین، به زور نگهش نمیدارم، در جهت اینکه فقط دارم هدایتش میکنم. دست مخالف من دستیه که تمام فشار روی این دسته، یعنی من دستمو که روی اره میگیرم تمام فشارم رو به سمت میز هدایت میکنم تا نخواد تکون بخوره و هنگام بریدن کیک بلند شه. کناراش هم کاملا اندازه‌ای زده شده. من روی کوچکترین اندازه گذاشتم که تقریبا 2 سانت برش میده هر لایه کیک رو. دستم روی کیک میذارم، اره رو از کنار وارد کیک میکنم. نگاه کنید اره به سمت جلو و عقب میاد، دقیقاً این اره کردن یه تیکه چوب. دستم میذارم روی کیک و از کنار وارد میشم. بهتره برای برش کیک ما دور تا دور کیک رو اول آزاد کنیم، یعنی هی بچرخونم آزاد کنم دور کیک رو و کم کم به مرکز کیک نزدیک بشم. اینجوری برش کاملا تمیز داریم و تمام قسمت ها یه سطح برش میخوره. میبینین این دستم فقط داره هدایت میکنه و تمام فشار به سمت اره هستش که پایین بره. وقتی که برش داده بشه از این سمت خارج میشه. وقتی کیک رو بلند میکنم کاملا یک لایه صاف و تمیز دارم. برش اصولی کیک خیلی توی صاف شدن کیک ما تأثیر گذاره. پس همه قسمت های درست کردن کیک رو من بهش دقت میکنم. دوباره لایه بعدی رو هم به همچنین. الان وقتی نگاه میکنم یه مقدار وسطش نمیذارم، حالا ببینید از کنار میتونم دوباره یه مقدار اره رو بیارم بالاتر و وسط قرار بدم و برش رو انجام بدم. خب بچه من لایه بعدی رو هم بریدم. نگاه کنید تمام لایه ها به یک اندازه صاف برش خوردش و این لایه که گفتم جدا پخت کردم رو دیگه برشش نمیدم و همینجوری مستقیم قرار میدم، چون که قرار هست که 2 طبقه درست کنم. بهتره که طبقه دوم یعنی زیری من استقامت بیشتری داشته باشه. پس این لایه رو به عنوان لایه آخر قرار میدم چون از همه هم پهن‌تر هست و استقامت بیشتری داره. ترتیب گذاشتن لایه های کیک رو هم بهتون بگم که در جریانش باشید. بچه‌ها ما یک لایه به عنوان لایه تهدیگ داریم، یعنی لایه آخر کیکمون، یک لایه هم وسط و یک لایه هم روی کیک داریم. من همیشه به هنرجوها میگم که برای پخت کیک بهتره که شما از 2 تا قالب استفاده کنید. یعنی مثلا من قالب 18 سانت موقع پختم از 2 تا قالب استفاده میکنم. یعنی من اگه قراره 5 یا 6 تا تخم مرغ توی قالب 18 سانت بپزم، میام اونو توی 2 تا قالب میپزم. اصولش اینه که شما 5 تا تخم مرغ برای قالب 18 در نظر بگیریم، ولی من میام یه دونه تخم مرغ اضافه تر میکنم، یعنی میکنم 6 تا تخم مرغ و این 6 تا تخم مرغ رو توی 2 تا قالب 18 سانت تقسیم میکنم و میذارمش داخل فر تا بپزه.
اینجوری میزان پفی که به شما میده خیلی بیشتره و سطح روی کیک شما کامل صاف میشه وقتی که کیکتون کامل میپزه. و موقعی که بخواین لایه بندی کنین دیگه شما 2 تا تهدیگ کیک دارین و برای کار کردن باهاش هم راحت تر و هم پف کیکتون این مقدار بیشتره. حالا اگر شما یه دونه تهدیگ داشتین قراره چی کار کنیم؟ من هم یه دونه تهدیگ رو میتونم زیر قرار بدم و هم رو قرار بدم. خب حالا الان من 2 تا تهدیگ دارم، میام چیکار میکنم؟ یک لایه که تهدیگ داره رو میذارم زیر کیک، یعنی اولین لایه هم قرار میدم. لایه بعدی میام یکی از لایه‌های وسط رو قرار میدم، یعنی همین لایه‌ای که حالا رو این مقدار چروک هست و دوباره یک لایه وسط دیگه هم دارم، این وسط رو هم دوباره قرار میدم. یعنی این گذاشتن این که حالا اینو اول بذاری یا این فرقی نمیکنه، سلیقش به خودتون، میتونید هر کدوم که دلتون خواست رو وسط قرار. مهم اینه که 2 طبقه وسط گذاشته بشه. و ما یه لایه تهدیگ دیگه هم داریم. این تهدیگ رو من برمیگردونم و روی سفتش باید بالا، یعنی من موقع کار کردم باید روی سفتش رو ببینم. این مدل نحوه گذاشتن کیک ها روی همدیگه هستش.